من عادت کردم قصه هر اتفاق بعد رو یه دفعه بخورم، نه تموم عمر. یه دفعه جیبتو میزنن. قصه بخور، حقته. اما فرداش لباس نو میبینی دلت میخواد داشته باشی، دست میکنی تو جیبت میبینی پول نداری. قصه میخوری که چرا پول نداری اون لباس نو رو بخری. این زیادیه. رفیقت میبینی دست میکنه تو جیبش یه چنگه پول در میاره. قصه میخوری که چرا تو جیب تو پول نیست که دست کنه تو جیب تو در بیاری. اینم زیادیه. اگه دائم فکر و ذکرت این باشه که چرا پول ندارم و پولمو زدن و قصه اینو بخوری، اینم زیادیه. زیادی نی، خریته. هر اتفاق بدی رو باید یه روزی یادت بره. تموم شد و رفت، رفتنی رفت، تموم. حالا باید به فردا فکر کنم. به چیزای خوبی که هست، به چیزای خوبی که باید باشه. من تو این سن و سال اینم، تو که یه دنیای عمر جلوته. پس کمبرک نساز. افتاد